چطور بفهمیم کف پای خودمون یا فرزندمون نیاز به درمان داره یا اینکه در آینده مشکل ساز میشه یا نه؟ اگر کف پای صاف دارید دیدن این ویدیو رو حتما بهتون توصیه میکنم، چون خیالتون رو تا حد زیادی راحت میکنه. سلام میکنم بهتون، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم. ما تو این ویدیو قصد داریم که خیلی ساده و خودمونی و خلاصه اما علمی راجع به کف پای صاف صحبت کنیم. نمیخوایم وارد تست های پیچیده پزشکی بشیم یا حرکات اصلاحی آموزش بدیم، فقط میخوایم ببینیم که آیا کف پای صاف ما یا بچه‌مون نیاز داره اصلا حتی یک بار پیش پزشک ویزیت بشه یا نه. همه انسان ها وقتی متولد میشن کف پاشون صافه، تا اینکه کم کم شروع کنن به راه رفتن و استفاده از عضلات تا عضلات و تاندون ها قوی بشه و قوس کف پا رو شکل بده، که انجام شدن این پروسه هم معمولا تا 6 سالگی الی 10 سالگی طول میکشه. خیلی اوقات ما میبینیم پدر مادرایی رو که با نگرانی بچه‌شون رو میارن مطب، پول ویزیت میدن، وقتشون رو هزینه میکنن و نگران این هستن که کف پای بچه‌شون صافه، در حالی که فقط باید به بچه فرصت داده بشه تا به سن رشد کافی برسه و قوس کف پاش تشکیل بشه، به جز یه سری موارد خاص که توی ادامه ویدیو راجع بهشون صحبت میکنیم. اما از هر 10 بچه 2 الی 3 بچه قوس کف پاشون تشکیل نمیشه و کف پاشون صاف میمونه. یعنی 20 تا 30% جمعیت دچار کف پای صاف هستن. اما کف پای صاف همیشه یک بیماری نیست. ما دو نوع کف پای صاف داریم، یک کف پای صاف سخت یا ریجید و دومی کف پای صاف منعطف که اتفاقا اکثر کسایی که کف پاشون صافه این مدل دوم رو دارن. تفاوت کف پای صاف سخت و منعطف در اینه که وقتی فشاری روی کف پا نباشه، یعنی فرد دراز کشیده باشه یا نشسته باشه و پاش روی زمین نباشه، توی کسایی که کف پای صافشون منعطفه قوس تشکیل میشه، یعنی وقتی نگاه بهش میکنید قوس داره پا. اما وقتی که فرد وزن میذاره روش، اونجاست که تازه اون قوس محو میشه. کسایی که اینطوری هستن، یعنی وقتی میشینن قوس دارن ولی وقتی سرپا میشن قوس ندارن، کف پای صافشون منعطفه. ولی اگر در هر دو حالت، چه زمان استراحت چه زمان وزن گذاری، کف پا صاف باشه، این میشه کف پای سخت. اگر کف پای صافتون جزء کف پای صاف منعطف محسوب میشه، بهتون تبریک میگم، چون اصلا نیازی نیست نگران باشید، اصلا نیازی نیست سراغ درمان برید، اصلا نیازی نیست که نگران مشکلاتی که براتون به وجود میاره باشید. و در واقع کف پای صاف منعطف یک گونه از کف پای سالم در نظر گرفته میشه و اصلا بیماری نیست، صرفا یک شکله که کف پای شما داره و عضلات و مفاصل این پاها کاملا درست و طبیعی کار میکنن. علت به وجود اومدن کف پای صاف منعطف معمولا ژنتیکیه، یعنی در پدر و مادر فرد هم دیده میشه، اما ممکنه که ژنتیکی هم نباشه و صرفا در یک بچه‌ای به صورت طبیعی رخ بده. از این بعد میخوام کف پای صاف منعطف رو کف منعطف بگم که یکم خلاصه‌تر باشه. تنها مشکلی که اغلب برای این افراد پیش میاد اینه که کفشاشون زودتر از بقیه خراب و دفرمه میشه، شکلش رو از دست میده و اون هم به خاطر تفاوت جزئی توی پخش شدن وزن روی پاهاشون هستش. اما چه موقع لازمه که ما اقدامات درمانی انجام بدیم یا به پزشک مراجعه کنیم؟ بذارید خیلی ساده براتون توضیح بدم. تا وقتی که درد وجود نداشته باشه، هیچ گونه نیازی به اقدامات تشخیصی و درمانی و حتی یک ویزیت هم وجود نداره. فقط کسایی که کف منعطف دارن احتمال بروز یه سری از مشکلات نسبت به کسایی که پاشون قوس داره یک مقدار بیشتره. کف پای صاف میتونه احتمال بروز خستگی‌های عضلانی رو توی عضله‌های کف پا و ساق بیشتر کنه. البته دقت کنید که این توی فعالیت‌های روزمره معمولا پیش نمیاد و فقط توی فعالیت‌های فیزیکی سنگین ممکنه که پیش بیاد و درمانش هم خیلی ساده است. استفاده از مسکن‌های ساده که داروخونه‌ها هم حتی بدون نسخه اونها رو میدن، مثل نوافن، مثل ژلوفن و برای بچه‌ها استامینوفن. یه سری مشکلات دیگه هم هست، مثل پیچ خوردن مچ پا. به خاطر حالتی که مچ پای این افراد قرار میگیره، یه مقدار قوس به سمت داخل داره، ممکنه احتمال وقوعش بیشتر باشه. دردهای کمر ممکنه توش بیشتر باشه که ویدیو برای درد کمر و دردهای عضلانی برای فیزیوتراپیشون دارم، حتما توی کانال نگاه کنید. و احتمال وقوع خار پاشنه هم توی این افراد ممکنه بیشتر باشه که برای این هم یه ویدیو دارم، لینک همشون رو توی دسکریپشن میذارم. بعد از این ویدیو اگه نیاز داشتید حتما ببینید. دقت کنید که فقط احتمال بروز این مشکلات توی این افراد بیشتره و کسایی که بهترین قوس کف پا رو هم داشته باشن به دردهای کمر یا خار پاشنه و اینها با توجه به لایف استایل و کفشی که میپوشن و کارهایی که میکنن
ممکنه رخ بده. اما مهمترین سوالی که برای افراد پیش میاد اینه که چه موقع برای خودمون یا فرزندمون لازم میشه که به پزشک مراجعه کنیم. وقتی لازم به پزشک مراجعه کنید که توی راه رفتن عادی دچار درد شده باشید، یا اینکه براتون مشکلات یا برای بچه‌تون مشکلات تعادل ایجاد کرده باشه، یا مشکل راه رفتن ایجاد کرده باشه و حالت راه رفتن فرد تغییر کرده باشه مثل اکثر افراد نرمال نباشه. و مهمترین عامل ایجاد ناگهانی کف پای صافه، یعنی فرد کف پاش صاف نبوده اما به صورت ناگهانی اتفاق براش افتاده و شده که میتونه به خاطر دلایل متفاوتی باشه، مثل وزن زیاد، مثل آرتریت روماتوئید، مثل دیابت و مشکلات اینجوری. وقتی شما پیش پزشک مراجعه میکنید، درمان‌ها به 3 دسته معمولا تقسیم میشه. یا درمان دارویی براتون شروع میکنن، همین مسکن‌ها اغلب مواقع استفاده میشن. اگر نیاز باشه ممکن شما رو به فیزیوتراپی بفرستن که تقویت عضله‌ها و تاندون‌ها میتونه قوس کف پا رو تقویت کنه. یا اینکه درمان‌های حمایتی براتون تجویز بشه، مثل کفی‌هایی که از قوس پا حمایت میکنن یا کفش‌های سفارشی که مخصوص پای هر فرد ساخته میشن. دقت کنید که عمل جراحی خیلی نادر نیاز میشه، برای کف پای صاف منعطف معمولا لازم نمیشه و برای کف پای صاف ریجید یا سخت که مشکلات استخوانی باعث به وجود اومدنشون میشه ممکنه اون هم در موارد نادری لازم بشه. سوالی که ممکنه تو ذهنتون به وجود بیاد اینه که چه راهی برای پیشگیری از به وجود اومدن کف پای صاف وجود داره؟ باید بگم که تقریبا میشه گفت راه خاصی برای پیشگیریش وجود نداره و تنها آیتمی که میتونه کمک کنه کاهش وزنه که فشار کمتری روی پا وارد بشه. امیدوارم که بهتون کمک کرده باشم نگرانیتون کم بشه و الکی هزینه دوا و دکتر ندید. اگر خوشتون اومد حتما لایک رو فشار بدید و بر دوستاتون هم بفرستید.